یک روز در ستوریزهای ما هم می نویسند انا لله و انا الیه راجعون. اون روز تو از کدام حرفی ما به خاطر میاری؟ اولین چیزی که در ذهنت میآید چی است؟ فکر کن اون روز آمد. فکر کن من نیستم. چه حس داری؟ اگر حست بد باشد پس بیا همین روز که همدیگر را داریم باید قدر کرد. بعد از مرگ هیچ گریه سر هیچ منزلی به کسی فایده ندارد. داشته ها را قدر کنید، نداشته ها برگشتنی نیستند.